سلام عرض ادب، امیدوارم خوب باشید. با جلسه دوم مدیریت پراپ در خدمتتون هستم. همونطور که میدونید تو جلسه قبل یک سری از پارامترها بررسی شد و گفتیم که برای شروع داشتن یک سیستم معاملاتی چه پارامترهای مهم هست و کلا ساختار پراپ به چه شکل است. الان میخوایم چیکار کنیم؟ اینو یکم بیشتر بشکافیم، ببینیم که به چه صورت بهتر میتونیم پراپ رو پاس کنیم. قبل اینکه شروع کنیم، خب تو جلسه قبل من اومدم چیکار کردم؟ اج رو به شما گفتم باید اج سیستم مثبت باشه. اگر اج سیستم منفی باشه، شما هر چقدر هم که مدیریت ریسک و سرمایه انجام بدید به سود نخواهید رسید و پراپ رو پاس نخواهید کرد. فرمول اج هم که معلوم بود، گفتم وین ریت رو ضرب در حقیقت آروار سیستمتون میکنید و همون فرمولی که درجه منهای یک منهای وین ریتتون میکنید که یک عددی به دست می اومد. خب ببینید، به صورت کلی بخوام یه در حقیقت ریویو داشته باشم، شما اگر نرخ برد سیستمت 30%، طبق اون بریکیونی که با هم حساب میکردیم، بار 1/2 ماه 33 سر به سر میشه. یعنی شما باید برای اینکه پیشنهاد ما برای اینکه چالش رو پاس کنیم، باید آروار سیستمت 3 باشه که کار سختیه. وین ریت اگه سیستم 40 بار 2 به راحتی پاس میشه. اگه وین ریت 50 بار 1/1.5 هم پاس میشه. اگه وین ریت 60 بار 1/1.2 هم پاس میشه. پس هرچی وین ریت بالاتر، غالبا بار پایینتری میتونی به سوددهی و اون پاس شدن سیستم برسی. خب بنابراین اج سیستم خیلی مهمه که به چه صورت هست، که اینو باید محاسبه بکنید توی دیتاهایی که بهتون گفتیم حداقل 200 دیتا میخواید و 50 تا هم حداقل برای حالت فوروارد تست و معاملات. تازه بتونیم یه مدل خیلی بیسیک رو داشته باشیم. برای اینکه مدل خیلی کار کنه گفتیم 500 تا نمونه میخوایم برای حالت بک تست، که شما اگه روزی 10 تا هم بک تست بگیری، فکر میکنم ظرف 2 ماه به این مهم دست پیدا بکنیم و خب برای این کار لازم هست. برای محاسبه یه پوزیشن، خب ما همیشه میایم چیکار میکنیم؟ خیلی ایدئال میبینیم. برای محاسبه پوزیشن ما همیشه چیکار میکنیم؟ خیلی ایدئال میبینیم قضیه رو. ولی خب ما کمیسیون هم داریم. خب و این کمیسیون باعث میشه که این سودها ناخواسته کم بشه. چرا؟ شما تعداد پوزیشن زیاده، برای همین میای چیکار میکنی؟ کمیسیون بیشتری میدی و میبینی که آر 2 گرفتی، ولی وقتی میای اوریج وین و اوریج لاس تو حساب میکنیم، میبینی کمتر از اون عدد در میاد. به خاطر همین هزینه‌ای هست که بابت کمیسیون پرداخت کردی. خب واسه همین اسکالپ کردن یکی گرانترین سبکاست، چون زیاد در حد کمیسیون حساب میشه، یا هولد کردن معاملات تو شبها، سواب‌های شبانه. پس برای اینکه اجرو حساب بکنیم، باید اینا رو هم لحاظ بکنیم که چقدر کمیسیون داریم. خب بنابراین باید حواسمون باشه که این کمیسیون کنترل شده باشه، نه این مثلا تو یک روز 10 لات معامله باز کنی $70 کمیسیون بدی و اج معاملاتیت کلی افت بکنه. خب این از این. برای محاسبه پوزیشن سایز، حالا یه فرمول کلی داره که حالا بالانس و ضرب در ریسکی که میخوای میکنی. مثلا میگی من توی معامله 1% ریسک میخوام بکنم، خب چند پیپ میخوام حد ضرر بذارم و پیپ ولیو چنده. مثلا برای فرضاً یک یورو یو اس دی پیپ ولیو یه $10 که این بیاد محاسبه بکنید. الان دیگه روی متا تریدر میتونی بیای یه سری افزونه اضافه بکنی و این خودش اتومات حساب میکنه. برای نیاز نیستش که شما بیای دستی حساب کنی، اصلا تایمش هم نمیشه. حالا حجمی که ما تعیین میکنیم چه جوریه؟ توی اپ ها هم به این صورت هست. شما حد ضرری که تعیین میکنی، خودش میاد حجم محاسبه میکنه. شما نباید حد ضرر رو کوچیک بزرگ کنی، نزدیک کنی که برسی به اون حد. ببین شما یه حد ضرر تحلیلی داری، میگی که آقا مثلا اگر این لول فیل بشه استاپ من میخوره. شما حد ضرر تو اونجا بکار، ورودت هم یه نقطه‌ای هست، خودش میگه آقا از این نقطه تا اون حد ضرر چقدر من وارد ضرر میشم، خب چه حجم رو انتخاب کنم که مثلا نیم درصد ریسک کردم رو برای من به ضرر تبدیل بکنه وقتی که حد ضرر خورد. خب و شما وقتی وارد سود میشی، خب یه آرواری داری، مثلا میگی آروار 2 برابرش میای بیرون، 3 برابرش میای بیرون، یا بر اساس لول ها میای بیرون. در هر صورت اینکه شما حد ضررت باید تحلیلی باشه، نه باید حد ضررت رو بیای مثلا خیلی نزدیک بگیری که بگی آقا من ریسکام میخوام بیام پایین. نه، شما اول معاملت رو باید یه جوری بنا بکنی که تحلیلت رو انجام داده باشی، بیای
ورودتو انجام بدی، بر اساس اون فاصله حد ضرر اون در حقیقت افزونه میاد محاسبه میکنه که چه حجمی رو وارد بشه. بچه یه داده آماری هست که ما میتونیم اینا رو شبیه سازی کنیم که آقا اگر ما بیایم یک سیستم داشته باشیم با اج 2 دهم، آر به آر 1/2 و نرخ برد 40%، و اگر چالشمون 8% سود بخواد برای پاس شدنش و مکسیموم درآدان هم 10% باشه، یعنی اون درآدانی که کف 10% باشه و درآدان روزانمون 5% باشه و حتی چالش زمان رو هم داشته باشیم، یعنی پراپمون جوری باشه که تو زمان باید پاس بشه، خب ما به چگونه میتونیم اینو پاس کنیم؟ خب برای اینکه ما احتمال حذفمون پایین بیاد بچه، ریسک زیر 75 صدم عملا صفر احتمال حذفتون، یعنی مثلا میشه 3.5% احتمال حذفتون. خب اینجا آوردم تو این جدول ریسک 1%، 8% حدودا احتمال حذف دارید. خب وقتی ریسک میره بالا، این هی احتمال حذفتون میره بالاتر، از اون سریعتر ممکنه پاس کنید. خب ولی احتمال حذفتون میره. چرا؟ چون چرخه ضرر میتونید بیافتید. خب بنابراین من خودم ریسک بین نیم تا 1 و 75 صدم تا 1 رو منطقی ترین ریسک میدونم برای پاس کردن پراپا و پیشنهاد من هم هست، مخصوصا الان که خیلی از چالش ها این قضیه زمان رو هم نداره. معمولا ما الان 3 بخش داریم، یکی پاس کردنه، یکی حذف شدنه، یکی انقضای مهلته. خیلی از چالش ها گرونترن، این انقضای مهلت رو ندارن. مثلا زمانی که شما ریسک و نیم انتخاب میکنی، احتمال پاس کردنت 48%، احتمال حذف شدن 0.4%، احتمال انقضای مهلتت 51%. حالا برای چالش هایی که این قضیه رو نداره، شما عملا احتمال حذف شدن تو صفره، 0.4% خیلی کمه. و شما برای چالش هایی که مهلت هم داره، من پیشنهاد میکنم ریسک رو 1 انتخاب بکنید که با احتمال 77% پاس شید، با احتمال 7-8% حذف شید و با احتمال 15% انقضای مهلت رو داشته باشید. خب چون اگر ریسک رو از 1 ببری 1 کنیم، این احتمال حذف یهو 10% میره بالاتر میشه. اینجا هم برای تو آوردم 19%. ریسک 1 برای چالش هایی که ما در حقیقت تایم داریم منطقیه برای فاز پاس کردن. به نظرم برای اونایی که تایم نداریم، ریسک 75 صدم بهترین ریسکه، امن‌ترین ریسکه. حالا تا آینده میرسیم که چرا این قضیه اینجوریه. و ما باید یه جور سیستم رو انتخاب بکنیم که بتونیم امن‌ترین حالت رو داشته باشیم، هم خوب پاسش بکنیم توی زمان خوبی، هم حذفمون بیاریم پایین. واسه همین ریسک بین 75 سنت تا یک ریسک ایدئال به حساب میاد. توی جدول بعدی یه رشته ضرر متوالی بررسی شده. گفتیم آقا اگر 10 ضرر متوالی داشته باشیم با ریسک 0.5%، چالش هنوز زنده است. 10 تا ضرر متوالی خیلیه. با ریسک 1% باز به مرز 10 تا میرسی، یعنی هنوز اگه مثلا چالش 12% درآمد داشت 2% جا داری. ولی بچه با ریسک 2% بعد 6 تا ضرر حذف شده و بازی تموم شده. بنابراین تفاوت بین پاس شدن و رد شدن تو استراتژی نیست، توی عدده. شما ممکنه یه جور ورود کنی، ریسکته که مهمه. ریسک واسه هم میگم 75 سانت تا 1 خیلی ریسک خوبیه. اگر نظر منو بخواید 75 صدم با توجهی که معمولا تریدرها آماتورن منطقی ترین ریسکه. یه سری ترمزا هم با هم قرار خواهیم داد. ببینید تو این جدول ریسک 25 صدم انقضای مهلت رو داره، یعنی دیر پاس میکنی. توی ریسک نیم احتمال پاس شدن دیگه خیلی افزایش پیدا میکنه، انقضای مهلت همچنان بالاست ولی حذف شدنت پایینه. 75 صدم همه چیش خوبه، انقضای مهلتش معمول، احتمال پاس شدنت بالاست و احتمال حذف شدنت هم کم، حتی یک کم خوبه. من بین 75 و 1 انتخاب میکنم. خب 1.5 رو بعدا میگم برای چه زمانی بهتون پیشنهاد میکنم، ولی بالا 1.5 اصلا. خب پس ریسک خیلی کم دام انقضا رو داره
پنجره بهینه پاس کردن پراپا بین 75 صدم تا 1.5 که پیشنهاد من 75 صدم تا 1. خب و بعد از اون دیگه از 2 به بالا مسخره میشه، نرخ سقوطتون افزایش پیدا میکنه. یه درس مهمی که ما باید از این قضیه بگیریم که ریسک کمتر همیشه بهتر است توی پراپا غلطه. ببینید ما نباید ریسک گریز رفتار کنیم، ریسک بهینه باید رفتار کنیم، نباید قمارگونه رفتار بکنیم، نباید با ریسکای کوچیک در حقیقت وارد معامله بشیم، چون ریسک کوچیک هم خیلی کند میشه قضیه، خب خسته کننده میشه. شما میای وارد پوزیشن میشی، پوزیشن به سودم میشینه ولی میبینی مثلا نرسیدی به اون حدی که میخوای. خب برای همین بهینش بین 75 صدم تا 1.5 همونطور که تو جدولم میبینید. پیشنهاد من 75 صدم و 1 هست. یه داده آماری که خیلی مهمه عموما افراد اشتباه میکنن اینه که ایچ سیستم رو نمیبینن. ببینید از سیستم هیچ پیش‌فرضی ندارن، میان میگن که آقا ما این سیستمی که داریم اینجوری تریدش میکنیم با این ریسک. باید اول سیستمتو بشناسی بچه. بهبود سیستم نرخ پاس کردن و نرخ سوددهی رو بالاتر میبرن، اینکه شما ریسک تو افزایش بدی. ببینید الان اینجا من نوشتم 2 برابر کردن ریسک نرخ پاس کردن رو حدود 25 تا 30 واحد بالا میبره، ولی بهبود اج معاملاتی از 5 صدم به 35 صدم، یعنی اون طبق اون فرمول وین ریت رو طوری تنظیم کنه که به این اعداد برسی، نرخ پاس رو یعنی با همون ریسک ثابت 50 واحد بالا میبره. بنابراین وقت گذاشتن روی کیفیت ستاپ بازش 2 برابر تنظیم کردن عدد ریسکه. یعنی ما اول باید اون سیستممون بشناسیم. واسه همینه که اول گفتم که ما باید اصلا بدونیم که تو 500 معامله این سیستم چجوری کار میکنه، تو حالت واقعی چجوری کار میکنه. سیستم بهینه هست، ورودهای منطقی داره، ورودهای بیخودیش کم شده، شاخ و برگاش چیده شده یا نه. ما اگر اونو نداشته باشیم اصلا روی عدد ریسک بحث کردن اشتباست. خب ما باید سیستم رو بشناسیم. سختی کار یک تریدر دیتا داشتن، ژورنال کردن و داشتن یک سیستم غالبی، سیستمی که بدونی چی کار میکنه. این سیستم آیا با برد و باختش خوبه یا نه واقعا وقت تلف کردنه، دوره باطل زدنه. خب اینو باید دیتاشو داشته باشیم قبل اینکه بخوایم عدد ریسکمون رو در حقیقت بیایم انتخاب بکنیم. خب شما اگه دقت بکنی اینجا تو این جدول هست نرخ پاس کردن با ریسک 0.5% این نموداره، نرخ پاس شدن با ریسک 1% این نموداره. با اج منفی وقتی شما میای ریسک رو میاری بالا 20% احتمال داره پاس کنیم، احتمال پایینه دیگه ولی احتمال که همیشه هست. با اج صفر وقتی ریسک رو میاری روی 1% میبینی نرخ پاس شدن میاد بالا. اج 500 وقتی ریسک رو میاره بالا میبینی یعنی هم ریسک بهینه است خب هم ریوارد بهینه است. اینجا ببینید به همگرا میشه. داره چی بهتون میگه؟ میگه آقا از یه جایی به بعد اگه سیستم درست باشه شما ریسکت هم ببری بالا خیلی تو نرخ پاس شدن اثری نداره. اینجا رو ببینید 35 صدم شما با یه ریسک کمتر، ریسک کمتر یعنی چی؟ از دست دادن حساب کمتر. خب با سیستم خوب میتونی با احتمال بالایی پاس کنی. حالا ریسک 2 برابر کن، احتمال حذفت رو بیار بالا، تقریبا با همون درصد احتمال پاس شدن میره بالا. یعنی سیستم مهمتر از انتخاب ریسکه. برای اج پایین آره وقتی شما اج سیستم پایین ریسک بیشتر میکنی که پاسش کنی، ولی اگه سیستم خوبی داشته یعنی تمرکز رو بذاری سیستم خوب داشتن، اون وقت چی میشه؟ شما از اج بعد اصلا افزایش ریسک اضافه نمیکنه سود دیت رو، اضافه نمیکنه نرخ پاس کردنت رو، فقط میاد چی کار میکنه؟ فقط میاد ریسک های آینده رو به جون میخره. ببینید برای اینکه باهاتون صادق باشم شما یه زمان بخوای پاس کنی، یه زمان بخوای حسابه رو نگه داری، حسابی که به دادن رو نگه داری و پول در بیاری. ببین شما شاید با آر منفی بیای با 30% حساب پاس کنی ولی حسابو که گرفتی حتما از دست میدی، چون 70% احتمال داره که از دست بدی و شما اون حساب از دست میدی. شما اگه سیستمت خوب باشه از اینجا به بعد باشه ببین احتمال موندن تو بازی 70-80%، احتمال حذفت 20% که برای اون 20% هم برنامه خواهید داشت. خب
حساب یه بخشش پاس کردن پراپه، یا بخش نگهداریه. سیستم مهمتر از انتخاب ریسکه. خب بنابراین حتما روی این قضیه یک توجه ویژه باید داشته باشیم. بخوام اگه یه جمع‌بندی داشته باشم راجع به انتخاب ریسکتون، خب اگر اج تایید نشده دارید، یعنی مدلتون رو هنوز به دست نیاورده، زیر 100 معامله ازش دیتا دارید، ریسک پیشنهادی من نیمه، چون نمونه کافی ندارید و اولویت از دست ندادن حسابه و پیشنهاد میکنم چالش هایی بدون محدودیت زمان رو انتخاب بکنید. اگر اج تایید شده 0.2 آر یا بیشتر دارید، ریسک پیشنهادی من 75 صدم تا 1 که بیشتر معامله گرای خوب بین این بازن، واسه همین گفتم پیشنهاد من اینه. این پنجره بهینه است، هم نرخ پاسش خوبه، هم بعدن حساب توش خوب نگه میدارید. اگر اج قوی و مهلت تنگ، ببین حسابی گرفتی که مهلت زمانی داره و اج هم قوی 1 تا 1.25 هم خوبه، این فقط سرعت پاسو میبره بالا و ریسک حذفت هم میبره بالاتر. اگر حسابتون محدودیت زمان نداشته باشه، قاعدتا اصلا نیاز نیست بیای تو این بازی و بالا 1.5 تحت شرایطی دوست ندارم. زیر 0.5% هم در حقیقت میای چیکار میکنی؟ حسابت رو به مهلت انقضا میرسونی. اگر مهلت انقضا نداشته باشی میشه ترید کرد، ولی خب سودات هم از اون ور کم میشه، ولی خب نرخ دستان حسابت بسیار پایین میاد و شما میبینید پراپو مدت ها خواهی داشت. خب بنابراین همچنان پیشنهاد من برای تریدری که کار خودشو میدونه، بازه بین 75 صدم تا 1 و اگر دیتایی نداره 0.5%. زیر نیم رو من پیشنهاد نمی کنم چون کند میکنه. خب کند میکنه قضیه رو. تمام این قضایایی که ما راجع به صحبت کردیم در یک فضای ایدئاله. شما با قوانین که تو پراپا هست، با کمیسیونایی که قرار بدید، با معاملاتی که تو حالت واقعی و شرایط روی خاص دارید، خب و ریسکایی که ناخودآگاه میاید بازی میدید، این نرخ یکم تغییر میکنه. یعنی نرخ واقعی همیشه پایین تره از این قضیه. یعنی مثلا اگر شما اج معاملاتی در میاد 0.3 توی شبیه سازی، این در حالت عادی پایین تره. بنابراین یه ریسکی باید انتخاب کنی که حالت واقعی هم بیا توش لحاظ بشه. یه قضیه دیگه که معامله‌گرا بررسی نمیکنن تو معاملاتشون، ببین شما مثلا یورو یو اس دی باز میکنین، جی بی پی یو اس دی هم باز میکنین، این یه جور حرکت میکنن. طلا و نقره یه جور حرکت میکنن، بیت کوین و اتریوم یه جور حرکت میکنن. شما وقتی همبستگی بالایی بین جفت ارزا داری، باید ریسکات رو جمع کنی، نباید میانگین بگیری. مثلا اگر یورو یو اس دی و جی بی یو اس دی جفت باز کردی، یعنی شما عملاً داری رو ضعف دلار شرط میبندی. مثلا اگه 0.5% رو این باز کردین، نیمم رو، یعنی مجموعاً 1% شما توی ریسک. و پیشنهاد من اینه که حد اکثر 1.5%، 2% خوشبینانه نوشتم، حد اکثر 1.5% توی پوزیشن باشید و بیش از 2 پوزیشن هم روی یه تم نداشته باشید. مثلا یورو باز کرد، جی پی باز کرد، دیگه نری یا مثلا AUD USD هم باز کن. اینو حواستون خیلی باشه. یه تجربه پشت این حرفای من نهفته است. یعنی یورو باز کردی، جی پی باز کردی، حد اکثر ریسکت هم باید 1.5 باشه، مثلا 1% شما داخل پوزیشن هستی. دیگه نه یا چون 0.5% جا داری یه دونه دیگه AUD USD هم مثلا باز کنی. 2 پوزیشن هم بسته داشته باش. چرا؟ اگر به هر دلیلی پوزیشن استاپ خورد، اون ستایی که پشت هم استاپ میخوره، هم حساب وارد ضرر میکنه، هم یه فشار روانی عجیبی بهت وارد میکنه. این پیشنهاد منه، حتما انجامش بدید. 2 پوزیشن همبسته حتما. من که به نظر مثلا نیاز نیست پوزیشن همبسته داشته باشیم، مثلا یورو داشته باشیم، پوند هم داشته باشیم. میدونی که تو سبک من یکشون انتخاب میشه. یا طلا داشته باشیم، نقره هم داشته باشیم. تو سبک من 1 انتخاب میشه. پیشنهاد منم برای مجموع حداکثر ریسکتون 1.5 هست و 1.5 عدد خیلی خوبیه برای ریسک کردن. بچه‌ها من اگر بخوام بودجه ریسک کردن روزانه‌تون رو بهتون بدم که سیف باشه، ببین چالشتون میگه روزانه شما میتونی 5% افت کنی. همون اول این 5 رو نصف کن، میگی من 2.5% بودجه دارم. حالا یه ریسکی به دست آوردی بر سیستمت دیگه. اگر نیمه، یعنی چی 2.5%؟ اگر نیمه یعنی 5 تا معامله من میتونم انجام بدم. اگر ریسکت 1،
یه عددی بین 2 تا 3 معامله حق داری انجام بدی در روز. باید بودجه داشته باشی برای ریسک کردنت. اگر مثلا ریسک 75 صدمه، تقریبا 3 الی 4 معامله میتونی داشته باشی در روز. یعنی اول میای میبینی چالش قانونش چیه، 5% روزانه میتونی افت کنی، باشه اینو نصف کن، یه بودجه ریسک روزانه داری، یه ریسک هم بر سیستم انتخاب کردی، این بودجه رو تقسیم بر اون عدده کن، ببین چند به دست میاد، اون میشه حداکثر معامله در روزت. و میتونی برای روزانت، برای سودت هم توقف داشته باشی. پیشنهاد من برای حالتی که پراپو پاس کردی این قضیه است. ببینید واقعیت اینه، ما میخوایم پول در بیاریم، نمیخوایم بگیم ما 30% حساب بریم توی سود. نه، من میخوام اگر یه حساب 200,000 دلاری دارم 10% سود بسازم، 20,000 دلار سود بسازم، 16,000 دلارشو مثلا برداشت کنم. نمیخوام برم به همسایم بگم آقا من 50% حساب برم توی سود. من میخوام پول در بیارم. بنابراین اگر تعیین کردی 1% 1.5% رفتی توی سود، یه حد سود روزانه داشته باش، پاشو از پای سیستم که بتونی سوده رو حفظ کنی. و برای ضررهای متوالی، خب 2 ضرر متوالی به نظرم برای پراپ کافیه. 2 الی 3 ضرر. پیشنهاد من برای افراد آماتور 2 ضرره، ولی افراد حرفه‌ای‌تر میتونن 3 ضرر رو داشته باشن، به شرط اینکه این 3 ضرر متوالی نیاد از این بودجه ریسک من بیرون نزنه. هیچ کسی توی یک روز پاس نمیشه، ولی هزاران نفر توی یک روز حذف میشن. این خیلی نکته مهمیه. نکته اول بقا، نکته دوم پاس کردن، نکته سوم گرفتن حساب، نکته چهارم پول در آوردن. نه اینکه فکر کنید اینجا جام جهانیه میخواید مثلا بهترین تریدر دنیا شید. نه، ما میخوایم پول در بیاریم، ما میخوایم جوری پول در بیاریم خرجامون رو در بیاریم، بتونیم پس انداز کنیم، بتونیم زندگیمون رو به جلو ببریم. نمیخوایم بریم مثلا به دوستمون بگیم آقا من 15% روی حساب ساختم، تو چند درصد ساختی، اون بگی 10%. برنامه هدف رو اگه توی ذهنت معلوم بکنی، هیچ وقت توی این لوپ نمیافتی که به چه صورت باید رفتار بکنی. بنابراین اگر هدفت رو معلوم بکنی، هیچ وقت تو این لوپ نمیافتی که من چقدر باید ریسک کنم، چجوری ریسک کنم، اگر الان اینقدر ریسک کردم چی میشه، اگر اینقدر سود ساختم چی میشه. هدف سیستم معلوم باشه، هیچ وقت توی فضای پرتلاطم قرار نمیگیرید. خب جلسه دوم هم به پایان رسید. جلسات بعدی این سیستم رو کامل ترش میکنیم و در انتها یک سیستم کامل مدیریت سرمایه برای پراپ خواهید داشت. موفق و مؤید باشید.